درود، اینجا چنل دکس من علی فیضی هستم و خوش آمد میگم بهتون از هر کشور و شهری که هستید در سرتاسر دنیا. میخوایم بپردازیم به شورش عظیم توی زندان استرنجویز منچستر انگلیس، شورشی که حدوداً 25 روز طول کشید و فوق‌العاده طولانی بود. اتفاقات عظیمی رخ داد در سطح خودش، در مقیاس خودش، و حالا نه تنها خودش خیلی دراماتیک و جذاب بود، بلکه این شورش باعث شد که تغییرات گسترده‌ای هم توی سیستم زندانداری انگلستان و اروپا و حتی دنیا بذاره، چون بعد شورش‌های مختلفی هم شروع شد توی زندانهای دیگه. اما توی استرنجویز چی گذشت؟ 1990 طبیعتاً ماجرا به قبل اون شورش برمیگرده دیگه، یعنی یک بک‌گراندی داره که منجر به یک چنین شورش بزرگی شده. صدها زندانی ریختن بیرون روی پشت بوم و دارن آسیب میزنن و میگن صدای ما رو بشنوید. چی بود بک‌گراندش؟ Everything in there was dark. It was frightening as well. It was frightening. But Strangeways was struggling to cope with the rising tide of prisoners coming through the gates. Built for 900 men, Strangeways now housed 1,500. Undoubtedly, the pressures and tensions of imprisonment are increased when 2 or 3 men share this living space, a cell devised in the Victorian age for one man. استرنجویز زندان مرکزی منچستر بود و حدوداً زیر 1000 تا حدود 900 خورده 960 تا تقریباً زندانی باید توش نگهداری میشد. خب درست بزرگ بود، درسته که قرار بود مرکزی باشه، ولی این مال دوران مثلا کی تأسیس شده بود؟ 1868 تأسیس شده بود این زندان. معماری ویکتوریاییش خیلی توجهات رو به خودش جلب میکرد، زیبا بود. اون زیبایی که حالا میگم با زیبایی شناسی زندان باید سنجیدش دیگه، یعنی اون تأثیری که میخواستن رو روی زندانی ها میگذاشت که شما محصورید، شما تحت کنترلید و امنیتی هم بود، به قولی های سکیوریتی بود این زندان. اما با این وجود نیاز داشتن که افراد بیشتری رو توش نگهداری بکنن. خب طبیعتاً دهه 90 میلادی توی انگلستان شرایط طوری بود که بیش از ظرفیت زندانی توشون نگهداری میشد، من جمله همین زندان. پس جایی که حدود 960 تا تقریبا زندانی باید توش نگهداری میشد، تا 1990 رسیده بود به 1640 تا زندانی، یعنی 60%، بیش از 60% از گنجایشش رو هم توش پر کرده بودن. نتیجه این میشد سلول هایی که قرار بود انفرادی باشن، بعضی از سلول ها انفرادی بودن، توشون 3 نفر نگهداری میشد و این خیلی صدای اون افراد رو در می آورد. مثلا این گزارش شده که آقا ما اونجا سرویس بهداشتی، مثلا دستشویی و حمومی که وجود داشت برای 1 نفر بود دیگه، طبیعتاً حریم شخصی نذاشته بودن چون 1 نفر میتونه قرار بوده باشه. حالا 3 نفر کنار هم تو یک جای کوچیک قرار زندگی کنن، دستشویی کردنشون جلو چشم هم دیگه است، حموم رفتنشون جلو چشم هم دیگه است. شرایط بهداشتی وخیم بوده، مریضی، چه میدونم انواع و اقسام مشکلات این تیپی خب خیلی آزارشون میداده. در کنارش رفتار بد زندانبان‌ها هم بوده، جمعیت زیاده، از کنترلشون داره در میاد، اونا هم عصبی ان. یه کارمند مثلا تا یه حدی میتونه تحمل کنه دیگه، چقدر مگه حقوق میدادن به اون زندانبان انگلیسی که بخواد این همه آدم رو زیر نظر داشته باشه. نتیجه این میشد که خشونت هم میرفت بالا.
اصلا زندانی‌ها میگفتن آقا ما رو بد کتک میزدن، حتی شده بود که طرف رو به صورتش مدفوع مالیده بودن که اصلا خوردش کنن. زندانی‌ها مثلا حرفی زده بود، کاری کرده بود، اینا اینجوری میخواستن تحقیرش کنن که طرف ساکت بشه. هی این اتفاقات رقم میخوره، پشت سر هم رقم میخوره، هی زندانی‌ها اعتراض. این مشکل هم داشتن که اصلا صدای ما شنیده نمیشه. مثلا اینها در هفته ساعات معدودی میتونستن برن تو حیاط، دائما اینا توی سلول هاشون چسب هم نگهداری میشدن. زندانی های سطح A، زندانی های خطرناک، در طول روز 1 ساعت میتونستن از سلول بیان بیرون، یعنی 23 ساعت اینا توی اون محیط سفت و سخت چسبیده بودن به هم و صدایی هم شنیده نمیشه صدای اعتراضشون. نتیجه این میشه که کم کم میرن به سمت اعتراض کردن، به این سمت که آقا صدای ما رو بشنوید. اولین جرقه این شورش ها 26 مارس 1990 رقم میخوره. یه پسر جوونی به اسم برای زندانی شده بود. این مادرش میاد به ملاقاتش، بری هم میره با مادرش صحبتی میکنه. وقتی برمیگرده مامورا گیر میدن به این که ما میدونیم که مادرت برات مواد آورده و تو حالا یا خوردی یا جاساز کردی، و شروع میکنن به گشتن این. چیزی هم پیدا نمیشه، یعنی ماجرات واقعیت نداشته، ولی یه درگیری پیش میاد، یه مثلا بعد جوابشون رو میده، اونا هم بهش حمله میکنن و یه چند ساعتی این از دید زندانی ها پنهان میشه. وقتی برمیگرده میبینن که چالش کبود شده، معلومه حسابی کتکی زدن. خیلی ناراحت خود بری با یکی از دوستاش به اسم تونی بوش تصمیم میگیرن یه اعتراضی انجام بدن. میگن بیا یه 24 ساعت ما یه کاری بکنیم، یه تحسنی بکنیم، اینجوری نمیشه. خودشون رو میرسونن به پشت بام زندان و شروع میکنن به اعتراض کردن. پایینم نمیان، مامورا هر چقدر فشار میارن اینا مثلا فرار میکنن از دستشون، اجازه نمیدن کسی نزدیک شه. زندانی ها از این طرف سر و صدا میکنن، میکوبن به در و دیوار، ولی نهایتا این 2 نفر رو میارن پایین، بری و تونی رو میارن پایین. اتفاقی به ظاهر نیافتاده، مامورای زندان هم فکر میکنن که تموم شده. تقریبا 4 روز میگذره و 31 مارس میرسه. تو این 4 روز خب زندانی ها خیلی عصبی هن دیگه، میگن این تحسنم به جایی نرسید، باز صدای ما رو نشنیدن، بیاد یه تحسن جدی تر بکنیم. میرن توی کلیسا و قرار میشه اونجا بشینن تا زمانی که یه نفر بیاد به حرفاشون گوش بده. حدوداً 300 نفرم رفتن اونجا. 31 مارس 1990 اینا اعتراض میکنن، حرف میزنن، تا اینکه یکی از اون نگهبانای ارشد میاد میگه باشه من الان به حرفای شما گوش میدم و قول میدم که رسیدگی بکنیم. این تحسن هم تموم میشه، ولی شب همون 31 مارس یکی از زندانی ها رو جلوی چش همه سری حالا یه ماجرای بد کتک میزنن زندانبانا. این دیگه یه جورای خشم زندانی های استرنجویز رو به سطح 100 میرسونه، دیگه نمیتونن تحمل کنن و از همون جاست که منتظر یه جرقه اصلی هن. جرقه اصلی کی میخوره؟ 1 آوریل، فردا صبحش. فردا صبح زندانی ها رفتن توی کلیسا، کشیش میاد شروع میکنه به برگزاری اون مراسم. در 1 شنبه هم بوده، اول آوریل 1990 و اینجاست که اون جرقه توسط پل تیلور زده میشه. پل تقریبا 2-3 سال حبس داشت به خاطر یه کلاهبرداری که انجام داده بود، یعنی حبس سنگینی هم نداشت، بخش زیادیش رو هم کشیده بود. این بلند میشه میره میکروفون رو از دست کشیش به زور میگیره و شروع میکنه یه سخنرانی کوتاه برای زندانی ها که آقا تا الان ما هرچی کشیدیم بسمونه، ما باید صدامون رو برسونیم به گوش اینها، نمیتونیم ساکت بشینیم، بلند شید کاری بکنیم. و از اونجا بود که این اعتراض شروع شد، اعتراض 25 روزه‌ای که کل زندان رو تونستن به دست بگیرن زندانی ها. اولین کار چیه؟ بلافاصله کلید رو به دست میارن، کلید سلول هایی که خود پولو دوستاش اونجا بودن. خب حمله میکنن به نگهبان ها. البته این رو هم بگم پل تیلور همونجا میگه باید مسالمت آمیز باشه، باید با صلح پیش بریم، ما فقط میخوایم یه چند ساعت صدامون شنیده بشه، قرار نیست کاری بکنیم ولی چون اینا جمع شدن دور هم و حالا یک رهبر پیدا کردن، تا الان مشکلشون بود کسی نمیتونست اینا رهبری بکنه. حالا که رهبر پیدا کردن و دورش جمع شد آنها و درگیری از همون ساعت اول شروع میشه. کلید سلول ها رو هم به دست میارن، میرن توی اون بخشی که توی اون کریدوری که خودشون بودن تک تک سلول ها رو باز میکنن. خود پل هم دیگه جوگیر میشه، اونم خودش میره به باز کردن در سلولا میپردازه و زندانی ها کامل میان بیرون از اون کریدوری که اینها بودن. کم کم هی ادامه پیدا میکنه، افراد بیشتری میان بیرون و همینطور که خود زندانی ها بعدن گفتن اصلا افسران نمیتونستن مقاومت کنن، اصلا انتظار همچین چیزی رو نداشتن
و زندانی‌ها اون آدرنالین خودشون زده بالا، قدرتشون زیاد شده، درا رو میزنن میشکنن و به جاهای مختلف حمله میکنن و اینا موفق میشن خودشون رو برسونن به پشت بوم زندان. خیلی هوشمندانه بوده برگزاری اون اعتراضات روی پشت بوم. اگر توی حیاط بودن خب خیلی سریع سرکوب میشدن دیگه، اگر توی کریدورها بودن راحت با یه مثلا انتشار یه گازی چه میدونم یه کاری میکردن که اینا رو ساکت کنن، ولی پشت بوم دست هیچ کس به اینا نمیرسید. اینا مسلط بودن روی پلیس و از همه مهمتر این بود که رسانه ها و دیگران میتونستن ببینن اینا رو. یعنی تمام تصاویری که الان ما داریم مدیون همون تصمیم این بوده که بریم رو پشت بوم. اگر تو حیاط یا تو سلول می بود که کسی نمیتونست از اینا تصویری بگیره. ظرف یه مدت کوتاهی خب تمام رسانه ها میپردازن، یک دو روز بعد کل دنیا اصلا با خبر شده. اتفاق سنگین بوده دیگه و همه دارن، خانواده ها، خبرنگارا همه دور زندان دور تا دورش جمع شدن و دائم دارن عکس میگیرن، فیلم میگیرن. اینا هم زندانی ها با بنر، با تابلو، با دستنوشته پیام هاشون رو اینجوری مخابره میکنن به شهروندان انگلیس و کل دنیا. روز اول تعداد زندانی هایی که دست به این تحسن زدن و شروع کردن به خرابکاری، آتش زدن جاهای مختلف، یه سری ها رو گروگان گرفتن، یه سری از نگهبان ها رو، کارهای خیلی مختلفی انجام دادن و تقریبا بیشتر زندان رو گرفتن دست خودشون. نگهبان ها اصلا بیرون کردن از زندان. اما تونستن طرف مقابل، خب بلافاصله پلیس ضد شورش وارد شد، خبرنگارها اومدن شروع کردن به گفتگو با اینها. یه سری از این زندانی ها رو یه جوری چی میگن قانع کردن که دست بردارن، بیایید پایین، ما کنار میایم باهاتون. روز اول اینطوری گذشت و تقریبا میشه گفت هیچ کسی فکر نمی کرده که روز دومی هم در کاره، چون یه تعداد که اومدن پایین اصلا اینا هم قصدشون نبود که کاری بکنن، میخواستن فقط اعتراض کنن. اما همونطور که خودشون میگن، مثلا خود پل تیلور میگه و حالا افراد، آلن لورد مثلا یکی دیگه از چهرهای مهم این بود. آلن لورد جرمش قتل بوده، خیلی حبس سنگینی هم داشته. مثلا گلین ویلیامز بوده، پسر 19 ساله شر و شور، اینا رهبری میکردن. میگن وقتی صبح رسید، صبح روز دوم رسید، ما دیدیم اوه هنوز ادامه داره و ما الان آزادیم، ما الان زندان دست ماست. خودشون هم باورشون نمیشد که هنوز تونستن زندان رو حفظ بکنن. After more than 20 hours of disturbances at Strangeways jail in Manchester, up to 250 inmates are still on the loose in 5 of the 10 wings. The second day, I thought I was dreaming. I thought I was dreaming all this. It's known that more than 50 people were injured yesterday, but reports of up to 12 deaths are still being described as speculation by the Home Office. I was taken aback by that because I thought, that's wrong. That's wrong. We checked to see if anybody had been hanged or anybody had been killed. So we put a banner up on the roof saying, you know, no dead. از روز دوم به بعد تعدادشون کمتره، 240-250 نفرن تقریبا، ولی با توجه به اون گروگانگیری هایی که کردن، با توجه به اینکه نقاط کلیدی زندان رو تونستن به دست بگیرن، حالا همه رسانه ها با خبر شدن دیگه. پلیس نمیتونه مثلا کار خشونت‌آمیزی انجام بده، مجبورن صرفاً با پاشیدن آب و یه سری کارهای از این قبیل اینا رو کنترل کنن. بلافاصله چیکار میکنه پلیس؟ برق کل زندان که قطع میشه، شروع میکنن به پاشیدن آب سرد. دائم اینها با این شلنگای آتش نشانی آب سرد میپاشیدن، اونا مقاومت میکردن دائم. حتی بعدش برای اینکه صدای اونها دیگه به گوش خانواده‌ها و خبرنگاران نرسه، موسیقی پاپ با صدای بلند پخش میکردن که این هم فشار بیارن به روان زندانی ها، نذارن بخوابن، نذارن استراحت کنن، هم جلوی این انتقال اطلاعات رو بگیرن. اینجوری سعی میکرد پلیس مثلا اینا رو اذیت کنه. کم کم هلیکوپتر میاد، هلیکوپتر نور میندازه شبا، آب میپاشه رو اینها، میخوان کنترل رو بیشتر کنن، فشار رو بیشتر کنن روی زندانی ها. تو تمام این 25 روز که اعتراضات و شورش ادامه داشت، خب چالش های مختلفی به وجود می اومد. یکی از این چالش های اساسی که از روزهای اولیه شروع شد، شایعاتی بود که دست به دست می شد. مثلا کم کم توی منچستر پیچید که آره یه سری جنازه ها رو دارن تیکه تیکه می کنن،
زندانی ها و بلافاصله هم منچستر ایونینگ نیوز که رسانه مهم اون موقع بود تو منچستر و هنوز هم مقالات و عکس هایی که هست بخش زیادیش مال همین خبرنگارای این رسانه است، بلافاصله تیتر زدن که آره 20 تا اون پلاستیکی که اون کیسه‌ای که مخصوص حمل جنازه است وارد زندان شده و یعنی 20 نفر کشته شدن احتمالاً. یکی از کارهایی که خیلی تاریخی شد این بود که وقتی این خب روزنامه رسید به دست زندانی ها دیگه، به هر حال اخبار میرسید، اینا شنیدن شروع کردن به جواب دادن، بلافاصله یه بنر بزرگ زدن نوشتن نو دد، هیچ کشته‌ای وجود نداره، اینجوری مثلا به شایعات جواب میدادن. البته که در طول اون مدت 2 نفر کشته شدن، یک زندانی و یک افسر. زندانیه بر اثر جراحات، چون خب پلیس هم وقتی اینا رو گیر می آورد میزد، بدن میزد، اینا هم خب سنگ پرت میکردن، درای فولادی رو حتی میگه ما از لولا میکندیم، در فولادی اینقدر هیجانی شده بودن، زورشون زیاد شده بود و از بالکن اونا رو از پشت بوم پرت میکردن پایین روی مامورا. یکی از مامورا هم آسیب میبینه و ایست قلبی میکنه و میمیره. حدود 200 نفر هم بد زخمی شدن، 150 تا پلیس حدوداً، 50 تا هم حدوداً زندانی زخمی شدن. دیگه رفته رفته خب پلیس ضد شورش بیشتر شد، تعداد پلیس ها تونستن به یه سری از نقاط زندان نفوذ کنن، دائما آرایش های مختلفی میگرفتن، تاکتیک های ضد شورش رو به کار میبردن، هی فشارها بیشتر میشد. خب حساب کنید زندانی ها هم کمتر شدن، چون دائما اینا مثلا تو نقاط مختلف زندان افراد رو قانع میکردن که آقا بیا کاریت نداریم فلان اینها، اونا میپذیرفتن، با جرثقیل میرفتن اون چند نفر رو میآوردن پایین، اینجوری هی تعداد زندانی ها کمتر و کمتر میشد. حساب کنید 25 روز اینها برق نداشتن. غذا مثلا چقدر مگه بود؟ اصلا یکی از در مشکلاتشون کیفیت غذا بود دیگه، هم کم غذا میدین هم بی کیفیت غذا میدید. حالا از اون مقدار کم و بی کیفیت دیگه تموم شده، یعنی اینا هم خیلی مشکلات داشتن. یه بخشون بعد استراحت میکردن، بقیه نگهبانی میدادن، استرس روشونه، خب تعدادمون نصف میشه موقع استراحت و کشیک پلیس حمله میکنه، یعنی فشار خیلی زیاده و کم کم دیگه اینا وا میدن، هی تعدادشون کم و کمتر میشه دیگه. در پایان اون روز آخر رسیده به 5 نفر فقط، یعنی از اون تقریبا 200 خورده‌ای که روز دوم به بعد موند هی کمتر شد تا 5 نفر اصلی باقی موندن. پل تیلور که رهبرشون بود، اولین نفری بود که رفت پشت بوم و آخرین نفری هم بود که اومد پایین. در کنارش آلن لورد بود، در کنارش گلین ویلیامز بود، آلن ویلشر بود و یک کسی دیگه. و تو همین مدت هم بگم اینا بالغ بر 55 میلیون پوند ضرر زدن به زندانا، یعنی ضرراش خیلی شدید بود. حالا تصاویر آتش سوزی و اینا هست، به کنار اونا تو خود سلول ها زدن، هر چی بود رو خورد کردن و بازسازی این زندان تقریبا 4 سال طول کشید تا دوباره شد یک زندانی که بتونن قشنگ ازش استفاده بکنن. یکی از زیباترین تصاویری که باقی موند از این قضیه اون روزهای آخره که آلن لورد و پل تیلور کنار همن، دوتایی دارن به یک کبوتر غذا میدن. خیلی قشنگ بود این ماجرا، خیلی این تصویر ماندگار شد. این آلن لورد یه سری عکس‌های دیگه هم ازش باقی موند. این داشت با پلیسا حرف میزد، خب هی دائم مذاکرات بود دیگه، هی با بلندگو اینا حرف میزدن، اونا جواب میدادن. پلیسا شروع میکنن به تهدید، میگن ببین این همه آدم اومده پایین، میایم دست و پاتو میشکنیم و بیا تسلیم شو تمومش کن. اینم جواب میده، میگه زندان الان مال ماست، شما چی میگی؟ درسته ما کمیم ولی اگر راست میگید بیایید تو، شما نمیتونید چون ما گروگان داریم، چون ما کنترل داریم، شما چیکار میخواید بکنید؟ این بعد شروع میکنه با خبرنگارها و با خانواده حرف زدن. پلیس میاد، یه ماشین پلیسی بوده کنارشون، میاد آهنگ با صدای بلند میذاره که صدا شنیده نشه. آلن لورد میاد یه تخته‌ای پیدا میکنه با گچ روش، پیامش رو اینجوری مینویسه که ما نمیذاریم ما رو مثلا بیرون کنید. جواب میده دیگه، یعنی ما جلوی شما وای میسیم. یکی دیگه از تصاویر خیلی جذابی که باقی مون تاریخی شد اون 5 نفر آخرن، چون نهایتا اینا هم قرار شد که بیان پایین. مثلا پل تیلور میگه که ما تسلیم نشدیم، ما فقط به خواسته های خانواده هامون جواب مثبت دادیم. There was no surrender. We just actively responded to our family's wishes. پدر مادراشون هستن، میان میگن بیا پایین، اینا گفتن کاریتون ندارن. یعنی میگه ما به خاطر خانواده ها نهایتا راضی شدیم بیاین پایین، فکر نکنید ما رو تسلیم کردید. جرثقیله میره بالا،
هر 5 نفر رو سوارش میکنن. وقتی جرثقیل داره میاد پایین، هر 5 نفر اینجوری دستا رو مشت کردن و این همچنان میگن ما قوییم، ما قدرت داریم، ما نشکستیم. خب گفتم ماها طول کشید تا این زندان بازسازی بشه با هزینه به شدت هنگفت و اسمش عوض شد. از 1994 به بعد دیگه گفتن اسم استرنجویز رو ما برداریم چون میخواد دائما یادآور اون شورشه باشه دیگه. شد زندان HMP. اما تأثیر این شورش بزرگ این بود که شروع کردن مدیران زندان به دادن حقوق بیشتر به زندانی ها. تمام اون مشکلات رو شروع کردن به حل کردن، از لحاظ بهداشتی، از لحاظ حقوق زندانی ها، از لحاظ حال کیفیت غذا و چیزایی مخنی. خیلی تأثیر داشت. شاید به قول خود پل تیلور میگه من درسته توی یک اتفاقی بودم که مسیر تاریخ رو عوض کردم و من افتخار میکنم به خودم که این کار رو کردم، ولی میتونستیم خیلی مسالمت آمیزتر انجامش بدیم. چرا؟ چون اون میزان صدمه‌ای که ما به زندان زدیم و 25 روز تمام کل کشور همه فکر و ذکرشون شده بود، ما باعث شد که یه جورایی ما ظالم جلوه پیدا بکنیم. ما از اون حقوقی که می‌خواستیم مثلا میتونستیم خیلی راحت‌تر بهش برسیم، لازم نبود این همه هزینه وارد بکنیم. ولی خب میگم هم خود این زندان تغییر کرد به مرور، هم رو زندان‌های دیگه تأثیر گذاشت تا 25 تا زندان دیگه دست به شورش‌های حالا کوچیک‌تری زدن و تغییر داد واقعا وضعیت زندان‌ها رو. هرچند جالبه همین سال 2024 یه مقاله منتشر شده راجع به همین زندان مرکزی منچستر و گفته شده که الان این زندان وضعیت خوبی اصلا نداره. بخش‌های زیادیش توسط باندهای مواد مخدر داره کنترل میشه. مثلا با یکی که قبلا اونجا زندانی بوده مصاحبه کردن، میگه شما کافیه 10 شب 11 شب خودت رو برسونی به یه نقطه‌ای که دید داری به حیات زندان و جای مختلف، می‌بینی که کلی پهپاد در حال اومدن و رفتنن. پهپادا میان مواد میدن، نیروهای باندها تو زندانن، اونا موادها رو پخش میکنن. یعنی الان دوباره وضعیت این زندان اصلا چیز جالبی نیست، دوباره بدرفتاری هست، دوباره اذیت و آزار هست. پل تیلور 10 سال بهش حبس دادن، کسی که میتونه زودتر بیاد بیرون 10 سال به خاطر این کارهای مختلف و رهبری این شورش بهش حبس دادن. نهایتا هم اومد بیرون و یه زندگی تقریبا معمولی رو در پیش گرفت. زیاد هم باش مصاحبه کردن رسانه‌ها راجع به اون قضیه. 50 نفر دیگه هم حالا بین چند ماه تا چند سال بهشون حبس دادن تا 1991، یعنی تا 1 سال بعد این دادگاهی‌ها ادامه داشت. این دادگاه برگزار می‌شد. خیلی آدمای زیادی بود. یکی دیگه از کسایی که باز حبس سنگینی بهش دادن همین آلن لورد بود. آلن لورد خب گفتم جرمش قتل بوده و جمعاً 32 سال زندانی کشید کلاً و 2013 آزاد شد. جالبه که آلن لورد یه زندگی خیلی سالم و مثبتی رو در پیش گرفت. رفت یه باشگاه ورزشی زد، آدم سالمی شد، با همسرش شروع کرد به نوشتن کتاب راجع به دوران زندانش و سعی کرد اصلا رو آدما تأثیر مثبتی بذاره. ولی برعکس اون گلین ویلیامز بود که اصلا زندگی خوبی پیدا نکرد. خب این 19 ساله بود تو زندان بود دیگه. شرایط خانوادگیش طوری بود که این از بچگی درگیر دزدی بود، معتاد هروئین هم شده بود. برای اینکه هروئینش رو بتونه بخره خب دائم دزدی میکرد، درگیری‌های زیاد و این نهایتا 19 سالگی میفته زندان. گلین ویلیامز بعد سالها آزاد میشه اینم از زندان، اما دوباره اعتیاد به هروئین، دوباره دزدی ادامه داره و 2015 میره مادر بچهش که یعنی جدا شده بود ازش رو با چاقو میکشه و دوباره این میفته زندان. همون زندگی کثیف، زندگی مثلا بدی که داشت رو همچنان ادامه میده و باز میفته زندان. خلاصه جمله‌ای که از رئیس زندان ثبت شده برام جالب بود. ازش پرسیده بودن که خب چرا تیراندازی نمی‌کردید به سمت اینا؟ 25 روز کشور رو گذاشتن سر کار، این همه هزینه، این همه زخمی کشته اینها. جوابش اینه که میگه نحوه مواجهه با زندانی‌ها نشون میده که یک آزمونی برای تمدن شماست. جمله قشنگه، ولی خب سوالی که پیش میاد خب چرا قبل این شورش شما آزمون تمدن رو جور دیگه ای انجام، مثلا چرا طوری رفتار میکردی که زندانی ها به اینجا برسه کارشون؟ مسئله جالبی بود برام. این چیز دیگه هم میشه مثبت نگاهش کرد که او چقدر قشنگ، چقدر خوب شد، دمشون گرم که تیراندازی نکردن. ولی خب منفیه اینجاست که چرا فقط سر این جور چیزا میتونید قشنگ صحبت بکنید. کلا راجع به همه زندان ها، نه فقط انگلیس، ایران، همه جا، چرا قبل اینکه کار به شورش برسه مسئله رو حل نمی‌کنید؟ یه خورده حق بدید، یه خورده صداهاشون رو بشنوید.
و اینم از این زندان، اینم از این شورش بزرگ. امیدوارم لذت برده باشید. منتظر نظراتتون هستم. موضوعات جذابی که اگه تو ذهنتون هست رو بهم پیشنهاد بکنید. سعی میکنم این روند رو ادامه بدم. خیلی برام مهمه که کیفیت رو دائما بهتر و بهتر بکنم. خیلی از شماها که از اون یکی چنل هم از داکیو دراما اومدید، امیدوارم کار بهتر و متفاوت تری رو اینجا بتونید ببینید. بچه‌ها هم هستن کمکم میکنن، کارهای خوبی رو میخوایم براتون بسازیم. ولی کلا هر ایده و نظری دارید رو حتما بنویسید توی کامنت ها. خیلی ممنونم ازتون و بدرود.